با عرض سلام و شب بخیر خدمت شما دوستان و همراهان عزیزم در کانال تحلیلی کاراکو 2022. خب بدون اتلاف وقت بریم سراغ تحلیل ارز فلوکی. اینجا کاراکو هست، کانال شما، و من خزایی هستم. در خدمت شما هستیم با تحلیل درخواستی ارزهای شما. خب چه اتفاقی ممکن هست برای فلوکی رخ بده؟ خب خیلی خلاصه و راحت من اینجا نوشتم خدمت شما که اولندش که قبلا این ارز تحلیل جامع شده، از زمانی که اومده تا به الان سیگنال های رو ارائه دادیم برای این ارز. میتونید اون تحلیل رو ببینید دوستان. اما همونطوری که میبینید گفتیم که همونطور که در چارت میبینید احتمال رشدش رو قوی تر میدونیم، رشدی که ممکن هست تا عدد مشخص شده 24% بالاتر باشه. ممکنه این رشد اتفاق بیفته، اما در این بین ممکن هست یک اصلاح هم روبرو بشیم که 12% هست این اصلاح تا اولین محدوده حمایتی. یعنی گفتیم که احتمال یک اصلاح و بعد از این احتمال یک رشد وجود داره. خب دقیقاً می‌بینید دوستان که 12% اصلاح رو ما در اینجا دیدیم، تقریبا تا اینجا اومد و از اینجا هم شاهد رشدش هستیم و این رشد میتونه همچنان ادامه دار باشه، تقریبا تا 23% بالاتر تا قیمت 0.302718. پس احتمال رشد این ارز رو میتونیم همچنان زیاد بدونیم و بگیم که این ارز در ادامه تحلیلی که خدمت شما دوستان عرض کردیم در 15 می و امروز 22 می هست. دقیقاً یک هفته قبل تحلیل درخواستی شما بود که این رو به این حالت به صورت چارت و متن در کانال تلگرام قرار دادیم و دیگه در یوتیوب قرار ندادیم. پس حتما در کانال تلگرام هم باشید. پس این تحلیل به اعتبار خودش همچنان باقی هست دوستان. لطفاً به این تحلیل پایبند باشید و اگر سوالی دارید میتونید در این باره بپرسید. قبلا هم دوستانی که در تایم بلند مدت میخوان کار کنن میتونن هشتگ تحلیل کامل رو در کانال سرچ کنید دوستان و در اینجا میبینید که یک از ارزهایی که به صورت کامل ما اومدیم تحلیل کردیم ارز فلوکی هست که در تایم بلند مدت یعنی 6 ماه، 9 ماه، 12 ماه میتونید تشکیل الگوی پرچم داده، زمان ورودش رو مشخص کردیم، موقعیت‌های ورود رو گفتیم، نقاط مقاومت رو مشخص کردیم و این تحلیل هم در اینجا ذکر شده، به عنوان هولد هم معرفی شده. اگه میخوان در سبدتون داشته باشید حتما این تحلیل رو ببینید و طبق این تحلیل میتونید این ارز رو برای خودتون نگه دارید. ولی خب اگه باز هم بخوایم صحبت دیگه ای داشته باشیم با توجه به اینکه تمام این مواردی که گفتیم الان هنوز هم به قدرت خودش باقی هست، چه کاری خوبه انجام بدیم این رو خدمت شما دوستان در ادامه عرض میکنم. پس فعلا چیزی که مد نظرمون هست اینه که احتمال رشد همچنان تا 16 الی 18% بیشتر وجود داره و محدوده حمایتی رو تقریبا میتونیم 10% پایینتر بدونیم. جزئی تر رو بهتر خدمتتون عرض کنم. خب من از تایم روزانه خدمتتون عرض کنم دوستان. ولی خب میگم کامل نمیگم چون قبلا گفتیم و نمیخوام وقت این ویدیو خیلی طولانی بشه. قبلا گفته بودیم که این الگوی در واقع تحلیل الگوی پرچم رو در واقع در اینجا دیدیم و 1000% احتمال رشد تا به اندازه دسته پرچم وجود داره و الان هم شکست خوبی رو انجام داده. پس ما میتونیم احتمال 1000% رشد رو از این محدوده داشته باشیم که البته تا الان 40% رفته و این 1000% بالفرض بخواد طبق الگوی پرچم اتفاق بیفته تقریبا میتونیم بگیم این ارز میتونه تا در واقع 1 صفر کم کنه و تا 0.2018897 رو در واقع میتونیم امیدوار باشیم به این ارز طبق این الگو. ولی این برای تایم های بلند مدت هست که میتونید مراجعه کنید به تحلیل قبلی که از فلوکی انجام دادیم و در کانال تلگرام و یوتیوب هم موجود هست. خب چه اتفاقی در این تایم میخواد بیفته؟ گفتیم احتمال رشد تا قله قبلی وجود داره، یعنی احتمال 30% رشد رو میتونیم برای فلوکی در نظر بگیریم و احتمال ریزش رو اگه بخوام در نظر بگیریم اولین محدوده مهم حمایتی در تایم ساعتی، در تایم روزانه تقریبا 17 الی 18% پایینتر روی قیمت 0.3018,943 هست. پس اولین محدوده حمایتی در تایم روزانه برای دوستانی که در تایم روزانه کار میکنن 17% پایینتر، قیمت 18 تقریبا 295 یا به عبارتی 18940 رو میتونیم در نظر بگیریم. خب و دومین محدوده حمایتی این ارز دوستان، دارم میگم محدوده حمایتی نه حد ضرر، دومین محدوده حمایتی این ارز رو هم میتونیم تقریبا روی قیمت 0.3015736 در نظر بگیریم.
این در تایم روزانه. باز هم اگه در تایم روزانه خواستید بیشتر توضیح میدم، ضمن اینکه تحلیل قبلی رو هم که کامل هست میتونید ببینید. اما در تایم 4 ساعتی که خیلی دوستان این رو الان در تایم 4 ساعتی دارن، چه اتفاقی خواهد افتاد؟ خب دوستان، چون صفحه خیلی شلوغ نباشه، من این روند ریزشی که ازش خارج شده رو دیگه پاک میکنم و دیگه نیازی نیست که ما این رو بدونیم که در قبلا روند ریزشی بوده. صرفا همینقدر من بگم که این اتفاقی که در واقع در اینجا افتاده، تغییر روند رو گفتیم از بالاترین سقفی که باعث پایینترین کف شده. یعنی الان ما در یک محدوده مهم هستیم. این محدوده مهمترین محدوده رو میتونیم در نظر بگیریم، چرا که در این محدوده تغییر روند رو میتونیم داشته باشیم. پس یکی از مهمترین محدوده ها که تغییر روند ریزشی به روند صعودی رو میتونیم برای ارز فلوکی داشته باشیم در تایم 4 ساعتی، این محدوده هست که من حالا این رو قبلا بالا مشخص کرده بودم اینجا، اما این رو هم اجازه بدیم من پایین‌تر مشخص کنم. تا وقتی که ما روی این محدوده هستیم جای نگرانی وجود نداره. خب پس من این محدوده رو فعلا میگیرم و به حالت محو درش میارم و این محدوده چون یک محدوده حمایتی همین الان در اون هستیم، من اینجا رو به رنگ آبی مشخص میکنم، چرا که الان دقیقاً قیمت درگیر هست با این محدوده مهم. یا میتونیم این محدوده رو یک محدوده سبز در نظر بگیریم، چرا؟ چون یک محدوده حمایتی هست و در واقع میشه گفت ازش خارج شده، فقط ممکن هست یک پولبکی هم زده باشه. موقعیت خوبی رو دوستان داره برای رشد این ارز. پس فعلا یک بدی داره، بدیش هم اینه که ما در اینجا یک واگرایی داریم. خب چه اتفاقی میخواد بیفته؟ من چی کار کنم؟ خب این بستگی به شما هم داره که شما جزء کدوم دوستان هستید. اجازه بدین دوستان یکی یکی پیش بریم. من سعی میکنم خیلی خلاصه، کوتاه و جمع جور خدمت شما بگم. پس این محدوده مهم ما هست 0.30 21362. تا زمانی که بالای این محدوده هستیم جای نگرانی وجود نداره. پس اولین محدوده حمایتی خدمت شما مشخص شد، همین محدوده که در اینجا میبینید 0.30 21362. خب دومین محدوده حمایتی 0.30 18885. این هم میشه دومین محدوده حمایتی این ارز در تایم 4 ساعتی. در تایم روزانه اگه یادتون باشه، برای دوستانی که می‌خواستن ورود کنن گفتیم دوستان شما میتونید 30% پایینتر رو هم برای خودتون یک محدوده حمایتی در نظر بگیرید. ولی خب شاید این صبر رو دوستان در تایم مثلا 4 ساعتی نداشته باشن. پس دو محدوده اول رو به عنوان محدودهای مهم حمایتی برای این ارز مشخص می‌کنیم. من این رو هم خدمت شما سبز می‌کنم. خب تا اینجا بس مشخص شد که روند ما یک روند صعودی تقریبا هست، اما یک بدی داره، این که در اینجا واگرایی هست و احتمال برگشت قیمت وجود داره، وگرنه این روند یک روند صعودی هست که خیلی خوب هم عمل کرده. و یک نکته مثبت دیگه اینه که ما در اینجا در یک مثلث در واقع در یک مثلث قرار گرفتیم، مثلث افزایشی و صعودی که میتونه خبر از رشد بیشتر به ما بده. این هم جزء مواردی هست که امیدوار کننده هست برای رشد ارز فلوکی. خب پس حرکت فعلی رو اجازه بدیم من یک نکته دیگه هم بگم. محدوده مقاومتی ما کجا هست؟ از جایی که الان ما هستیم یکی قله قبلی هست که 9% بالاتر هست و یکی بالاترین قله هست که تقریبا 39% یا بهتر بگیم 40% فاصله هست. میتونیم 15% رو هم در نظر بگیریم. اما اجازه بدیم من این رو به این حالت خدمت شما دوستان مشخص کنم. محدوده‌های حمایتی، محدوده‌های مقاومتی رو میتونیم برای فلوکی یکی این محدوده در نظر بگیریم و دومین محدوده بالاترین سقف هست که این قیمت، یعنی اولین محدوده مقاومتی 0.30 24973 و دومین محدوده مقاومتی 0.30 تقریبا 379. به این حالت میتونیم بگیم که بالاترین قله قبلی هست و احتمال رشد 10% تقریبا و 40%. حالا من خود بالاتر گرفتم، تقریبا احتمال 10% رشد تا اینجا و احتمال تقریبا 30% رشد تا این قله برای این ارز وجود داره به صورت دقیق که خدمت شما دوستان گفتم. خب آیا نکته منفی در اینجا هست؟ ببینید این واگرایی که فعلا ما داریم این هست که میتونه ما رو تا این محدوده ببره و از اینجا ما شاهد رشد قیمت باشیم.
پس حرکتی که ما میتونیم برای این ارز در نظر بگیریم به این حالت ممکن هست اتفاق بیفته، یعنی 7% ریزش و بعد از اون رشد، یا از همینجا هم میتونه رشدش رو انجام بده. همونطوری که گفتیم سر فلش همیشه نظر نهایی ما هست. پس دوستانی که دنبال نظر نهایی ما هستن و میگن ما تمام احتمالات رو میگیم ولی آخرش هیچی نمیگیم، نه، این دقیقاً این فلش نشان دهنده نظر کلی و نهایی ما در تایم 4 ساعتی است. خب من این ارز رو دارم یا ندارم؟ یعنی الان هستن کسانی که این ویدیو رو میبینن میخوام بگن آقا اصلا الان موقعیت خوبی هست برای ورود یا نه؟ خب ما احتمالات رو دوستان گفتیم، یه چیز دیگه هم در مورد احتمالات بگم و بعد نظر نهایی خودم رو بگم. این ما رو یه خورده میترسونه. این الگوی کنج اگه شکل بگیره خب میدونیم که احتمال ریزشش هست، اما یک چیز هم باعث خوشحالی ما و باعث رشد هست، اینه که این الگوی مثلث افزایشی در اینجا شکل گرفته و شکسته شده. خب بنابراین ما میتونیم از این جهت امیدوار به رشد برای این ارز و از لحاظ الگوی کنج بگیم که احتمال ریزشش وجود داره. کدومی که قوی تر هست؟ من میگم مثلث افزایشی و رشدش میتونه قوی تر باشه. ضمن این که همین الان گفتیم این حرکت احتمال داره رخ بده. اگر به این محدوده حمایتی برسه، گفتیم محدوده بعدی کجا هست؟ این قیمت هست، درسته؟ 0.30 18885 این محدوده رو گفتیم و گفتیم دوستان اینجا اگه طبق استراتژی 2 برابر پله‌ای که اینجا ورود کردن در اینجا ورود کنن، در این پول بک میتونن سر به سر یا با سود خارج بشن. خب پس دوستانی که قصد ورود دارن در تایم 4 ساعتی، همین اول خدمت شما دوستان من عرض کنم ببینید اگه اینجا رو به عنوان سود میخوایم در نظر بگیریم، دوستانی که در تایم 4 ساعتی هستن حد ضرر رو تقریبا میایم و پایینتر از این محدوده در نظر میگیریم. به این حالت دوستانی که در تایم 4 ساعتی میخوان ورود کنن، یک ورود با 33% رشد و 20% ریزش رو میتونن در ذهن داشته باشن. من بدترین حالات رو در نظر گرفتم و شرطش هم این هست که اگر به این محدوده رسید یک پله ورود کنید و اگر به این محدوده هم رسید تقریبا میتونید در این محدوده هم یک پله دیگه ورود کنید، یعنی قیمت 0.3019 490 میتونید در این محدوده یک پله ورود انجام بدین. پس کسانی که میخوان ورود کنن 2 پله رو برای خودشون در نظر داشته باشن. یک ورود الان هست، یکی روی قیمت 0.4021 532 هست و بعدی هم روی قیمت 0.3019 553 هست. اینها رو دوستان میتونید برای پله های بعدی خودتون در نظر بگیرین. همینطوری که میبینید نظر ما با رشد هست، ممکن هست با یک اصلاح این وسط طرف باشیم، اما بعد از اون هم میتونیم بگیم که بعد از اصلاح احتمال رشدش قدرت پیدا میکنه. خب امروز هم در تحلیل بیت کوین گفتیم که تتر دامیننس تتر داشت میگفت که احتمال داره که ارزها یک خورده ریزشی رو تجربه کنن. اگر این اتفاق بیفته جای نگرانی نیست، اتفاقا فرصت برای ورود هست. خب پس در تایم 4 ساعتی مشخص کردیم برای دوستانی که قصد ورود دارن. اما دوستانی که الان در ضرر هستن و در سود هستن، دوستانی که در سود هستن که خب یه سیو سود انجام بدن، الان احتمال یک برگشت قیمت گفتیم اینجا داریم. دوستانی که در ضرر هستن یا اهل ریسک هستن یا نیستن، اگه اهل ریسک نیستن اجازه بدن که این یک ریزش داشته باشه تا این محدوده، تقریبا ببین این محدوده 0.20189 و اینجا بعد از واکنش مثبت میتونن یک ورود رو انجام بدن، یا اینکه بیاد اولین محدوده شکسته بشه و تثبیت بشه این شکست، یعنی 0.24973 شکسته بشه و تثبیت بشه. بعد از این دوستان میتونن یک ورودی رو داشته باشن برای میانگین کم کردن، دوستانی که اهل ریسک نیستن. خب من این رو چون احتمالش رو ضعیفتر میدونم حذف میکنم. الگوی مثلث رو گفتیم در اینجا شکسته شده و احتمال رشد رو گفتیم بیشتر میتونیم در تایم 4 ساعتی داشته باشیم. خب دوستان نظرات رو گفتیم، احتمال رشد رو قوی تر دونستیم، یک اصلاح رو در نظر دونستیم، محدودهای حمایتی رو مشخص کردیم، در تایم روزانه هم یک نگاهی داشتیم. باز هم اگر سوالی هست در خدمت شما هستیم در کانال شما، کانال تحلیلی کاراکو 2022. سبز و پرسود باشید با کاراکو.